دوستان عزیز قربان، همه چیز اوکیه؟ همه چیز عالی، از اوکی هم یک کمی بالاتر. اجازه بدید، خیلی ممنونم که بازم توی این کلمه ضرب العجل میگن دیگه، نه شورت نوتیس، شما قبول کردید و آمدید و با ما هستید. و دوستان عزیز، با آقای دکتر کاظم افشارها هستیم که ایشون مؤسس آکادمی کاوه هستن و در برنامه هاشون شما میتونید با ایمیل info@kaveacademy.com یا شماره تلفنشون 905 که اون ایریا کد شهری هست در کانادا 737-51-58 تماس بگیرید. در حین برنامه این شماره تلفن و این ایمیل آدرس هم جلوی صفحه حاضر میشه. آقای افشارها، یه سوالی من میپرسم اگه دوست داشتی، چون این آقای مینویی سوال کرده، نوشته که چرا آقای فردریک نیچه یا فردریش نیچه توی اون کتابی که حقیقتاً باید اسمش خدا مرده است یا مرگ خدا، اسمش رو گذاشته چنین گفت زرتشت. اگه مایل باشید در این مورد صحبت کنید، اگه نه هیچ، میریم به اون چیزایی که شما خودتون تهیه کردید توجه میکنیم. دوستان عزیز، با آقای دکتر کاظم افشارها هستیم از کانادا، بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. یا من هو اختفا لفرط نوره الظاهر الباطن فی ظهوره. الحمدلله، الصلاة والسلام علی رسول الله محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم الذی ارسل مبشرا و نذیرا لیظهر الحق و یبطل الباطل و علی وصیه بلا فضل علی مرتضی و اولاده العائمة الأحد عشر المعصومين ونحمده على التوفيق لقبول ولايتهم وتبرى من أعدائه. با سلام و درود بی‌پایان بر موحدین عالم، یکتا پرستان جهان و معتقدین به صاحب ملک و ملکوت اعلی و مالک یوم الدین، با هر دین، مذهب و منش و روشی که دارند. و مجددم با عرض یک دنیا تشکر امتنان از خانواده محترم نصیر از برای تشویق این ناچیز با حمایت مالی خودشون، مالی و معنویشون از این بنده. و اما آقای سربی، من از شما هم تشکر میکنم به دلیل این که انشالله حروف حقه را هم میپذیرید و هم در حال سعی میکنید که اگر بشود به کار بگیرید. به عرض مبارکتون برسونم دوستان، بینندگان، شنوندگان عزیز. ظرف این 31-32 سالی که ما در خصوصا اسپسیفیکلی مشخصا در نورت امریکا هستیم، بلکه جمله بسیار بسیار خنک بیمزه‌ای مشابه خیلی از چیزهای دیگر فرد هم بنده میبینم به نام not your business not my business، جمله فریب دهنده، جمله اغوا کننده، جمله که غرب برای سوء استفاده خودش از جماعت مردمی عموماً و خصوصاً دختر و پسرهای معصوم بعد از 18 سال که هنوز دارن وارد به اصطلاح جامعه میشن و تجاربی ندارن به کار گرفت که روز بر روز همینو زیادترش بکنن. درست در مقابل این حرف بیمایه، بیپایه و ناعاقلانه بلکه جاهلانه ما میگویم نخیر آقا. همینطور تامین الان آقای سربی اشاره کرد که دوستان است که بگه میگن، دشمنونی که بگه خواهم گفت، یا دوست آن است که هرچی بیند مثل آینه رو به رو گوید، نه مثل شادمون به مو گوید در پشت سر. ما به هر حال طبق این مثال ها، داستان ها، نصایح، مسائلی که داریم استناد میکنیم به اینی که میفرماین کل هم را و کل هم مسئول. یعنی چی؟ یعنی همه حق دارن از بنده سوالاتی داشته باشن و بنده هم مسئول هستم که سوال بکنم، نصیحت بکنم، به عبارت مذهبی امر به معروف و نهی از منکر بکنم. ولی دوستان عزیز، شرط اولیه این حسن نظر است.
جناب آقای سربی با حسن نظر که همیشه هم دارد به کسی به چیزی خواست صحبتی بکنه، پندی بدهد، مطلبی بگوید، باید طرف اگر از حد اقل عقل هم برخوردار باشد قبول بکنه، برای که من اصل بری میگیرم که ایشون با نظر خیرخواهی داره میگه. و همچنین متقابلا اگر حرفی شنیدن همون حس و همون احساس بهشون دست بدهد و در تکمیل و تکامل روحی و جسمی و بدنی و اجتماعی خود شخص اضافه بکنه. در این مورد من امروز به یکی دو سه نفر از مخاطبین محترمم عرایزی دارم که عرض میکنم و سپس میرم در داخل مطالبی که ماهیتاً من میخوام روی اونها صحبت داشته باشم. اولین مسئله که هستش، مخاطب من آقای چمنارا است. آقای چمنارا مرد محترم است، یعنی من ادب کلامی رو در ایشان زیاد میبینم و به هر حال به زبان عامیانه پسر خوبی است، به زبان به اصطلاح اجتماعی شخص به هر حال محترم مکرمی است در صحبت و رفتار و گفتار. اما دو مورد مشخصا به اصطلاح قبایح لفظی من در ایشان دیدم که لازم هستش در همین جا، چون جای دیگری نه لازم است و نه هم مفید، من به عرض ایشون برسونم. در مورد اولش، جناب آقای سربی، بینندگان عزیز، در مورد انتصاب آقای مصباح یزدی است به گروه حجتیه آقای چمنارا، توجه داشته باشین ما یکی مکتب حقانی داریم، صحابه حقانی داریم در مدرسه حقانی قم که زمینش را در حدود سال 43-44 بود اگر اشتباه نکنم، در یادم نمیاد، اون حاج حسین حقانی بود در قم داد و خرج و پول ساختمانش هم مرحوم آیت الله هادی میلانی از زعما و فعول علمای ایران در اون زمان از مشهد ایشون عطا کردند و ساختمان کردند و مدرسه حقانی شاگردان و افراد و تلامیزی که تربیت کرد الان معمولا نخست وزیرن در افریقا، از فحول عرض کنم بزرگان سیاست هستند در افریقا، در شرق، در غرب و خصوصا در ایران. مکتبی است برای خودش، به هر حال مکتب حقانی. آقای مصباح یزدی مدیر مدرسه حقانی است. حقانی ها پیرو این هستند که اینها رو به زبان ساده تر ذوب در ولایت میگن، یعنی اینها معتقد هستند که در غیاب حضرت به حساب امام عصر، حضرت امام زمان جل الله تعالی فرجه الشریف، در غیاب اینها باید اولوالامر ولی فقیه بر حال ارشاد مسلمین رو در اصطلاح پیش بگیرن و اینها هدایت کنن جامعه اسلامی را. اینها رو میگن ذوب در ولایت، یعنی اینها تمام حقوق رو به حضرت صاحب عصر میدن و زمانی که ایشون تشریف ندارن به نواب عامشون، چون اطلاع دارن دوستان شاید که به هر حال حضرت عرض کنم بریت الله العظم ایشون 4 نایب خاص داشتن در اون ابتدا که آخرینش اون محمد سمیری بود که حتی میگن ایرانی بود و بعد از ایشون دیگه به هر حال در غیبت و کبرا رفتن و در غیاب ایشون ائمه به اصطلاح یعنی فحول علمی اینها که معمولا هم اولیاء دین هستن در این اصطلاح آیت الله ها به اصطلاح خودمون هستن در هر زمانی، یادتون هست از همون قدیم الایام اینها شاهان به نیابت آنان حکومت میکردن. 2 شاه هم که اومدن تاج رو خودشون رو سر خودشون گذاشتن و به ای آلا ربکما تکذبان، در این میبینید و تکذیب میکنید، دیدید به چه روزگاری افتادن، با چه حالی انداختنشون بیرون یا اومدن بیرون، چون تاج را خودشان گذاشتن با اینکه آنها هم کفجف کنه آیات ازام بودن، ولی با این تفاصیل چون علنن به نیابت آنها نبودن به اون روزگار افتادن. بگذاریم، بنابراین این آقایان ذوب در ولایه معتقد هستند تمام مسائل زمانی واقعیت عملی میتواند پیدا بکند و مجری بشود که به تأیید ولی برسد،
یعنی نایب امام برسد در مسائلی که در محدوده اونها هست. خوب توجه کنید، پس آقای مصباح یدی شد زوم در ولایه معتقد به این اصلی که در غیاب حضرت بقیت الله العظم بایستی ولی فقیه کار بکنه. حجتیه که رهبر اینها آقای حاجی تبلایی بود، خدا رحمتش کنه، شیخ محمود حنبی، ایشون خونهشون با خونه پدری ما که ما بزرگ شدیم 4 تا خانه فاصله بود تو محلی ایدگاه مشهد. مرحوم حاجی تبلایی که همون شیخ محمود حنبی تایه گذار حجتیه در ایران باشد، ایشون در مشهد همون زمانی که ما مکتب اسلام داشتیم که در اونجا آقای به اصطلاح همین رهبر فعلی آقای خامنه‌ای بودن، مرحوم محمد تقی شریعتی بود در اونجا، آقای دکتر رزجو بود، آقای دکتر رکنی بود و خیلی ها، در مجموع اون مکتب اسلام بود. مکتب حجتیه رو مرحوم شیخ محمود حلبی بر به اسلام مقابله با بابیه و بهائیه در مشهد ایشون درست کردن که چه نفوذی هم در کل ایران و کلا پیدا کرد به نام حجتیه. این حجتیه آقای عرض کنم چمن آرا اینها درست 180 درجه عکس مکتب حقانی هستن. اونها معتقد به پیروی از حدیث رایت هن. حدیث رایت، رایه همون پرچمه. حدیث رایه بیان می کند که در غیاب به اسراء در غیبت کبرای حضرت عرض کنم بقیت العظم یعنی حضرت امام زمان، کسی حق ندارد حکومت بپا بکند. حالا آقای سربی توجه کنیم این چقدر این دو مکتب بارند در تضاد در مکتب به اصطلاح رایت یعنی حدیث رایه که نقل از امام صادق علیه السلام هستش و به اصطلاح در اون مستدرک عرض کنم که ابن حجر عسقلانی هم درجه و در کافی جلد 13 هم درجه، میگه ازا رایتون طرف قبل قیام قائمه ها صاحبه ها طاغوت یعبد من دون الله جل جلاله، یعنی هر کس که در قیام امام زمان جل الله تعالی فرجه و شریف علمی به پا بکند به عنوان حکومت، این اصلا طاغوته. این نه تنها خدمتی نکرده بلکه طاغوته و داره پیروی میکنه از غیر جل جلاله. خب پس ببینید، حالا صحابه حقانی یعنی پیروان مکتب حقانی و مدرسه حقانی که بودند چه هستند که آیه به اصطلاح مصباح یزدی مدیرش هستند و این مکتب حجتیه چیست؟ خب اینا هم فعالیتی داشتند و حتی این را هم استطرادن اضافه تر در پرانتز بگن که زمانی که انقلاب ایران رخ داد آیه به اصطلاح امام خمینی ایشون رو خواستن، یعنی خود ایشون هم که رفتش برای صحبت، زمانی که آقای شیخ محمود حلبی در اونجا توضیحاتی داد و این صحبت ها، در آخر آقا فرمودن که آقا حالا نظر شما آقای به اصطلاح شیخ محمود حلبی آقای تبلایی درباره انقلاب نظر و موضعتان چیست؟ ایشون تأملی میکند، 180 درجه تفاوت داشته دیگه با نظره ایشون، سرش میندازه پایین و میگه من خرم، ببخشید لفظه بکار بدم چون نقل قول، اما تصور میفرمایند که ایشون ممکنه خواسته تواضع نفسی بکنند و این حرفا، مجدد تکرار میکنند، ایشون همونطور باز اون جمله رو تکرار میکنند و بعد که خداحافظی میکنند و میرند. به اصطلاح فعالیت حجتیه کمرنگ شد و بعد تعطیل شد. جناب آقای چمنارا، آقای حقانی بنابراین مسئول، رهبر، پایه‌گذار نه تنها حجتیه نیستند بلکه 180 درجه عکس آنها هستن که به اصطلاح ذوب در ولایه هن. ایشون همون کسیست که میگه آقا بله رأی میدن، درسته، در یک نقل قول و حضور ایشون میفرمود آقا این رأی و رأی گیری مثل سبزی سر سفره است، خب زینت بخش قشنگه، ولی اگر سبزی هم در سر سفره نبود به ماهیت سفره لطمه نمیخوره، مطلبی نیست، سفره سفره است. ایشون داره این نظر است و خواهش میکنم اصلاح بفرمین، چون دفعه اولی که آقای سربی من از
دهان مبارک ایشان شنیدم که آیه مصباح ایشون مربوط به اصطلاح حجتیت، گفتم انشالله به قول مرحوم مدرس گربه است، ایشون اشتباه کردن. در چند مراحل بعدی هم دیدم نخیر ایشون مصرن این انتصاب رو میکنن، خواستم بگم خیر آقای مصباح یزدی ایشون ذوب در ولایه است، ایشون بسیار روی این مسئله اعتقاد دارد و درست عکس اون مسئله. این مطلب اول. مطلب دوم این هستش که آقای نصر احمدی رو من دیرباز است شناخت دارم، چند سالی هست ارتباط داریم خیلی خوب تلفنی صحبت، و بنده از به اصطلاح محفل و مجالسات تلفنی ایشان کسب فهم میکنن در رشته ای که ایشون حقیقتا شاخص و عرض کنم بالغ است، در همون حد بنده از ایشون استفاده میکنم و در مجموع میافزایم به اطلاعات ناقص خودم. آقای دکتر نصر احمدی آقای سربی شدیداً با این ارکان اربعه آقای عرض کنم چمنارا که در اندیشکده شون هی پروپاگاند میکنن مخالفت دارد. تا جایی که من یادم میاد آقای چمنارا چهار رکن اصطلاحاً درست کردن برای خودشون که بهش میگوین ارکان اربعه، حالا چرا ایشون با تردید گذاشته ما ایره نفهمیدیم، ایران باز متوجه نشدم. حالا به هر حال این ارکان اربعهشون عبارت است از فردوسی که آقا چه دشمنی داره این نصر احمدی و به حق و با دلیل. البته بنده هم ها کزا برستون برستون باید که همشهری مونه، باید نون آب هوای خوری ما به هم بدیم، ولی در مجموع نمیتونیم. خدا بیامرز سعید نفیسی رو بنده در محفلشون بودم، ایشون میفرمید که آقا ایشون ادبیات دورخانه ای داره، قهوه خانه ای دارد، در اونجا باید بگن تبلی بزنن گرزی به چرخونن و به هر حال خیلی هم خوب است، اما عرضم به حضور فلسفه ای تربیتی مسئله ای نداره، یعنی اصلا قابل مقایسه نیست اصلا با جناب سعدی و حضرت عرض کنم مولوی و غیر ذالک. خب من هم به لحاظ اینی که ایشون زن ستیزی شدیدتر از دیگران دارد، مثلا میگوید زن و اشتها هر دو در خاک نه، جهان پاک از این هر دو ناپاک به بفرما. جای دیگری میگوید زنان را بود بس همان یک هنر، نشینند و زایند شیران نر. حالا از چه بابتی این فردوسی را به هر حال علمش کردن زیادتر از حدی که حق داشت بگذاریم، اینا رو دیگه باید از خود دکتر نصر احمدی هم سوال کرد، بیشتر باز داریم موارد اطلاع داره. خب البته آقای شاملو هم خیلی در اون باره خدا بیاموز داد و سخن میداد بر علیه فردوسی. بنابراین با فردوسی که به شدت مخالفت داره میرسیم به زرتشت. آقا زرتشت من خلاصه خیلی خلاصه در این باره توضیح بدم، چون جناب سربی هم اشاره کردن از اون آقایی که اسم بردن، من به عرضتون برسونم آقای سروی. بنده به هر حال به قول مرحوم اون دکتر سفاری قربانی بودن کتاب میسیانی، آقای سفاری میگه با جان ما کرم شبتابیم، چهار میلیمه دور خود ما روشن میکنیم، ما به همین عرضم به حضورتون که دینی که ازش پیروی میکنیم بتونیم اطلاعاتی داشته باشیم به اندازه مقداری که بتونیم دنیا و آخرتمون رو انشاءالله تضمینی کرده باشیم که باید این زردوش اینا رو البته مطالعه داریم به طور تاریخی و سمایی. من گمان نمی کنم آهای سربی کسی در دنیا باشد که این سه تا موضع منصوب به جناب زردوش اقرار نکنه، مثلا نه یارو زردوش میشرسه نه مردوش میشرسه، هیچی نمیدونه، ولی میگه آقا کلام معقول، حرف خوب بزن، فکر خوب بکن، کار خوب بکن. این که آقا با قول قدیمی ها خیلی عذر میخوام ببخشین این لحن عامیانه رو به کار میبرم، تخم دو زرده که نکرده کسی گفته این حرف. بنده گمانم میرسد اگر حمار لایشعر را زنده کنم به زبان آدمی حرف بزنه اون هم میگه این مثلا که آقا خوب حرف بزن، کلام نیکو، نیکو فکر کن، نیکو داری. این دلالتی نمی کنه بر این که من بخوام بگم ایشون عرض کنم یک حقانیت نمی دونم روحانی آسمانی داره، مسئله فلسفی گفتن، یک سه تا حرف گرفتن و چون خیلی راحت دادی که هیچ آداب و درکی هم نداده بیارو،
نه نماز میخواد، نه روزه میخواد، نه چیزی میخواد، نه حرفی میزنه، طرف چسبیدن به همین که آقا حرف خوب بزن. که سبحان الله هیچ کدوم شدم ندیدم، نیستم. من جفایی که از این جماعت در امور اجتماعی دیدم از شیطان رجیم هم ندیدم، برخلاف تمام این حرفا. بگذاریم حالا. پس ما زردوش هم که باز یک چیزهای این نصر احمدی میگه که من موی بر بدنم راز میشه، میگه یک به اصطلاح اقابهای این میداده یک حرفایی زده که برای رجوع به ایشان مراجعه بکنید. شدیدترین و بدترین و زشترین شکنجه ها و عقاب و جزای به اصطلاح که میخواستن بدن، ایشون میگه در مکتب زرتشت هست. العهدت و علر راوی، ایشون میفرمن مراجعه بشه بشون. پس با زرتشت هم که آقای چمنا را ایشون مخالفت داشت، کوروش هم که دیگر نگفته پیداست، کوروش هم که نگفته پیداست. بابا این کوروش و کوروش پرستی و یرفا مفت همانایی که ارزم بودتون باد در بوغش میکنند، از اسرائیل و از این صحبت ها بگیرید برید جلو تا ایادی ارزم به حضورتون ظاهر و باطنشون. پادشاهی بود، حالا اصلا اولا من که به تاریخ اعتنایی ندارم، اصلا علمی نمیدونم، اینا رو دستگاه دانشگاه هم میدن که رشته اضافه کنن و این پول بگیرن سر ملت رو بند کنن. تاریخی است که به هر حال آقا کورشی گفتن ایشون بوده است. البته ما کوروش پسر یکی از بستگان هم هستش، ما او رو بیشتر از خود او کوروش میشناسیم، یک شخصی بوده است دیگه. با اون هم آنچنان جناب نصر احمدی ارزم به حضورتون مخالفت و دشمنی مدلل، نه این که دشمنی خصوصی دارد، که باز هم به ایشون مراجعه کنیم. و اما آقای چمنارا آخرین رکن اربعه شما قرآن راستین است، که در حال خودتون خوبه گفتین که من میگم شما شبت ساده معدبی هستین، نمیره که خودتون گفتین که آقا ما به هر جورتون کسی نگاه هم نکردیم. با اون هم ایشون سر مخالفت داره که آقا نه شما از عربی غنی هستید، نه از علم دین غنی هستید، چه کاری بوده این کاری کردی، نه عشق خودتون باد خودتون. حالا این مسائل که من گفتم، چون جناب نصر احمدی از بنده به عنوان یک نفر مرد موحد معتقد به خدا و خدا پرست و ضمناً آشنا به آشنای تلفنی و دوست به من گفتن که این جفاییست که بر ایشون میکنید. آقا در آخر آقای چمنارا شما اون کتابی که ایشون نوشته درباره قانون اساسی میچسبونید به اندیشکدتون، که اینجا خلط مبحث میشود و من فرصت ندارم که بگویم ایوهن ناس 123 نوع ما مغالطه داریم که هر کسی 45 نوع این رو ندانسته در روز استفاده میکنه. فقط منطقیون میتونن بفهمن که ای بابا داره چه به اصطلاح مغالطه ای رو به کار میگیره، که خب همه دشان کم اصلا کسی اعتنا نمیکنه به این مسائل. بگذاریم، این مغالطه ایست آقا شما ذوالحدین دارین میکنین، آقای نصر احمدی با ارکان اربعه اندیشکده مخالف است، یک مسئله چی نوش ایشون رو به نظر من در امر دوستی جفا نکنید، اسم از ایشون دیگه نبرید در این مسئله اندیشکدتون، تا جایی که بنده اطلاع دارم و شناخت داشتم از این آقای دکتر نصر احمدی و ایشون هم به بنده تکلیف اخلاقی کردن که در عالم دوستی چون شما صحبت دارید اون رو یادآور بشین که بنده هم انجام دادن. این به اصطلاح نظر اولی بود که من درباره این شخص داشتم که عرض کردم. دومین شخصی رو که میخوام با ایشون صحبت بکنم آقا رضاست، آقا رضای پهلوی، پسر حاج محمد رضا پهلوی، خدا رحمتش کنه. من در لباس احرام ایشون رو دیدم، مکه رفته، حاجی بوده، خیلی خوب طریقت من قبولش میکنم، اما اون شین الف ایر اصلا محل نمیگذاره، تو گوشم عادت نداره به این مسئله. این آقا رضا توجه داشته باشن. آقای سربی یک بله بگید من بفهمم سلام داره میاد قربان. بفرمایید. این آقا رضا عرضم به حضورتون که اگر واقعا مرحوم علن دوست مرحوم پدرش که بیرجندی مال خراسان خودمون بود، یا آقای اقبار اولاد مقبل السلطنه اون هم دوست شاه بود و چه مشهد مال کوچه سراب، اگر اینها میخواستن باشن گوشش میگرفتن، میگفتن برو بچه جان بازی تو بکن، بلکن بابا این حرفا رو بلکن. بعد رئیس جمهوری عوض میشه، یک نفر میمیره در یک جای، یک ساختمون علو میگیره به قول مشهدی یا آتیش میگیره، میگن آقا دیگه حالا نوبت ماست، بابا بلکن این حرفا رو بلکن آقا جا
گفتم برو ماشاءالله ماشاءالله پدرت به قدر کافی برات پول گذاشته، ثروت گذاشته، خب الحمدلله خانواده ای داری، زن خوب، بچه های خوب، برو با زندگی تو بخور، به تیاره ایم بخور ماشاءالله تو کار یک کمی چی رفتیم، تیاره سواریتونه بکنین ازم به حضورتون دست پرش، خوب شما تعلیمات کاراته هم بهتون دادن، میتونید باشگاه هم درست بکنید، آخر کارای دیگه هم هست بابا، چیه شما سر ملت بل میکنید، سر خودتونه بل میگید پول بدیم، پول بدیم بابا، حالا دیگه وقت نوبت نوبت ماست. آقای رضا پهلوی عزیز، ما هم به عنوان یک به اصطلاح آدمی که چند سالی از شما بزرگتر هستیم، تجربه ای داریم، مردم شناسی داریم، آقا ملت ایران را فقط خدا میشناسد و بس. این جماعت اگر میخواست به این دکان و دستگاه هایی که شما تو ذهنتون هست معتقد و پایدار باشه، که برادر من با پدری یا پدر بزرگی تو قرار نمی کردن که، آخر چرا واقعا ما از مسائل نتیجه نمی گیریم؟ پوست خربزه زیر پد انداختن آقای آقا رضا، نه برادر من به انگلیس، نه به فرانسه، نه به امریکا و بعدهاشون اعتراض نکن، چهار تا جوجه جوونی هم که دولت گرفتن از اناس و ذکور یعنی زن و مرد، بابا جوونه بنده خدا اصلا شد صدر انقلاب یا نبوده یا 5 سال 6 سالش بوده، این بابا تو کلشه که بره فردا تو بری اونجا و این بشه وزیر خارجه، این که بشه سفیر ایران در نمیدونم امریکا، این فکرار بذار کنار برادر من، توجه داشته باش، از 1000 سال هست پادشاهان به نیابت روحانیون حکومت میکردند و تربیت میشدند و عرض کنم که پادشاهی میکردند. مسئله شرق عموماً و مسئله اسلام خصوصاً این در وجود و نهاد افراده، کاری نداریم گرفتاری هست، کاری نداریم مصیبت هست، کاری نداریم مردم عصبانی هست، اما به جای خودش که برسه معنیش این نیست. از نظر منطقی آقای سربی میگوین، عرض کنم که چی میگن، نه نفی ما ازا که چی شی نمی کنه که، شما اگر میگین اونها ناراحتی دارن، اونها اردن به حضورتون مردم اینجور هستن، که معنیش این نیست که شما ها رو بخوام پلان بگیرن که برادر من یک کم رعایت کن، یک کمی برادر به فکر زندگیت باش، ماشاءالله عمری ازت گذشته، دیگه گول نخور به این حرفا. این را هم بنده به عنوان یک نفر آدمی که احساس میکنم خب یک چیزی میفهم آدم، یک کمی اینقدر ماشاءالله عرض کنم تهیج کننده دارید برای دخالت به این مسائل، بدار الان 5 نفرم بگن آقا برو برادر سرت به زندگیت بند کن عزیز من، کاری که مربوط به زندگی خودت هست انجام بده، این حرفا رو ولش کن، مغز استخوان شما از امریکا و انگلیس و فرانسه پر شده، آقا قدری به خود بیایید، هوای امریکا رو خوردی، نان امریکا رو خوردی، استخوانت از اینجا رو 18 سال فرستادن اینجا، موندی اینجا، حالا هی بری که سرتونه بند کنی با 4 نفر مثل خودتونه ایران ایران میکنی که چی؟ 10 سال 15 سال رو اومده اینجا میگه آقا الوداع، ما اونجا با وطنمان شرم داریم، خجالت داریم از خودمون، از این آبها رد شدیم آمدیم اینجا، شدی اینجایی، سعی میکنی زبانت بهتر کنی، از زبان مادری فاصله بگیری، سعی میکنی بیشتر در اینجا پوز و غیر درست بکنیم، یعنی از اونجا فاصله گرفتیم، چه چیزی داریم نسبت به ایران؟ جناب آقای سربی، من به عرضتون برسونم سال 69 میلادی تا 72 تا 73 که در فرانسه بودم، اولی که رفته بودم اونجا زمانی بود که برگم شارل دو گل فوت شده بود و این آقای پومپیدو اومده بود تو کار، همون توی مسائل و این 4-5-6 ماهی بود، من به نظرم جون 69 بود رفته بود، 4 ماه قبلش دو گل فوت شده بود. بگذاریم، یک 2-3 روزی رفتیم در یک مسافرخانه، بعد هم اون دوستان برادر بزرگم که اون موقع 20-30 سال بود فرانسه بودن، اومدن ما رو بردن در یک جایی به نام فوایه فرح، یک ساختمانی بود در اون اگر اشتباه نکنم عرض کنم پاریس 14 خیابون جنرال لوکلر، اونجا من رفتم، اونجا یک جایی بود فوایه فرح، 20 تا 15 تا 20 تا اتاق داشت، یک ساختمانی بود که من به ایرانی هم در اتاق هم 2 تا به اصطلاح تخت داشت، و ما با اون پسر تیمسار نورایی
که همینجا اگر انشالله حتما سلامت هست مهداد جان و عرضم حدود ما دیگه و مشابه ما هم سن ماست دیگه الان سلام هم عرض میکنم اگر بشنوه یک زمانی این رو. پدرش ایشون وابسته نظامی شاه بود در مسکو. من با مهداد توی یکی از اتاقا بودیم. البته مهداد نوروی موقع زمان فرانسش بسیار عالی بود برای که اصولا در اونجا روش کرده بود کاری نداریم. ما هم در اونجا تازه بود رفته بودیم. این فایه فرعی ساختمانی بود که نقل و حدیث زیاد داشت. گفتن اینجا زمانی که دانشجو بودم و اوائل اونجا بود از توی حرفا و بعد هم که رفت دست و به اصطلاح زن حاج محمد رضا پهلوی شده بود ایشون اون ساختمون رو میخره نمیدونم اجا نمیدونم چی بوده میده به این مادام لکلر که مدیریت کنه یا بود داده. اینا همون نقل حدیث هاییست که اون موقع میگفتم. بنده چون یک کتابی به حساب در فصول آخرش هست که دارم میمیسم به این مسئله فایه فره لازم بود به اصطلاح یادداشتی بکنم مسئله رو نقل حدیثی بگم در اون رابطه. بنده در توی سپتامبر سال 2016 آقای سربی عزیز یک نامه نوشتم خیلی محترمانه که همیشه هم باید باشه با تمام بندگان خدا محترمانه انسان باید رفتار بکنه و گفتار بکنه. به ایشان نوشتم خدا بیامرزی دادن مادرش شوهرش حاج و مرزا پهلوی رو به اضافه ارزم بودورتون بچه هاشون یه حرفا. بعدم نوشتم که خواهش میکنم اگر زحمتی نیست چند خطی برای ما بنویس که اقلا تا زنده هستی نقل حدیث خودت را هم درباره و ساختمان شنیده باشی. آقای سربی شما چون از خودتونم دیدم اینها را بلافاصله که یک چیزی میدن یعنی که یکم به کامپیوتر یه حرفا واردن فوری یک جواب سریع میاد برای طرفی که فرستاده و ایمیل هم میهنان عزیزم مایلم سپاس بیکرانم را به همه شما عزیزانی تقدیم کنم که از ایران و دیگر نقاط از این به اصطلاح شخم پخانه کامپیوتری. بعدم گفته ما هرچه سریعتر جواب خواهیم داد دوستان همه شما برای بله. ما اینو گرفتیم از ایشون که در سپتامبر 2016 یک رو بعد از اون که ما او ایمیل دادیم به ایشون. خب طبیعتا ما شما پاسخ خواهیم داد یعنی بعد یک هفته در 20 روز دو ماهی جوابی نشد. اینی که من عرض کردم که دروغگویی یا که من در زمان معزولی شعرشم خوندم براتون برای اینه که آقا توجه داشته باشین اون کبر و غرور و خودخواهی و منیت این به اصطلاح شیطان زده ها اصلا از مغز استخوان نمیره بیرون. آقا گوش نکنیم به حرفای رضا پهلوی که میگه ما اینجوری ما اونجوری نمیدونه به ملت اینا همه چخان پخان و دروغه. از حرکتشون معلوم میشه. یه چیزی ما خواستیم که تازه بر حسب شرعی خواستم از خود صاحب این هم من دیگه روایتی داشته باشه. تا ژانویه یعنی تا همین ماه گذشته ما خبری از این خاتون نگرفتیم. جوابی ندادم. در 5 ژانویه نامه نوشتم سرکار خانم فرح پهلوی با عرض سلام و تبریک سال نو میلادی بنده دکتر کاظم افشارها در تورنتو کانادا هستم. چرا معرفی میکنم؟ که مردم بدانن نه پوشیدگی داریم نه دروغ درمی داریم نه صحبتی داریم. قبلا خدمت حضرت عالیه نامه ای تقدیم کردم و ضمن آن از شما درخواست نمودم مختصری توضیحات در مورد رزیدنس دانشجوی پایه فره در پاریس 14 به مدیریت مادام لوکلر که گربه اش به نام پاناش معروف محل بود و بنده سالهای 69 و 70 میلادی را با عنوان دانشجویی در آنجا بودم بعد به مزون دولامقید و سپس به مزون دولیغان منتقل شدم. اگر زحمتی نباشد قلمی و ارسال فرمایید. در کتاب جدیدی که در دست اتمام دارم به اطلاعات دقیق شما در آن باره نیازمندم. آقا بنده خواستم رفع تکلیف شرعی کنم بگم او به نام فایه فرح بود. شما در اونجا بانی و سایش بودی توضیح بده که فردا ما مدیون اخلاق شرعی نباشیم بگیم آقا اگر اون روایات و حدیث و نقل های آنچنانی رو شنیدیم که چند نقطه میذارم فقط خب خود اینم اقلا گفته باشه. در که خب چنانچه اطلاعی از جناب عالیه نرسد چاره ای نخواهد بود جز آن که به همان شنیده های آن زمانم استناد نموده و کتاب را به اتمام برسانم. با آرزوی سلامتی شما احتراما کاظم افشار. این آقا ما نوشتیم. آقای سربی عزیز بین خود و خدا در این مورد نظر شخصی تو به عنوان یک دوست اعلام کن. یک کسی نمید آقا افشار تو در اون زمان سربی جان شما در اون زمان شیراز به یه نقل قولی ایچونی بوده خودی که در ماجرا بوده بگو برای ما سزاوار جواب ندهم.
نه دیگه معمولا کسی که اونجا درست بوده... این کار آقا من 50 روایت چندشاور باید بگم از کارهای شما، حرفهای شما در اونجا داشتم، میخوام یک روایت خودت بدی تا بگم بابا رحمت الله. خب عرض کنم زن سیده این ساده تا یک چیزی به ما گفت، این روایت را نقلش کنیم لاغر. حالا من در همینجا از جناب آقای انصاری، احمد انصاری هستن که از ایشون احمد علی مسعود انصاری ایشون بنده سلام عرض میکنم خدمتشون، موحدیست عالی مقام، خدا انشالله حفظش بکند. به هر حال خواهش میکنم اگر ایشون اطلاعی در مورد پایه فرح دارد، خب اطلاعی به ما بده. حتما ایشون حتما پاریس بود و اطلاعاتی داره در اون مورد، اگر نقلی حدیثی هم ایشون میدونه بگه، کمک کرده شرعن به ما در این مورد. آقا به این حرفا گوش نکنی، اینها همشون در عرض کنم هنوز همون آب و هوای سلطنت و چرت و پرتیشون دارن سیر میکنن. و به این آوازه که بنده توضیح دادم، پسر جان گول نخور برادر عزیز، این نمیدونم رئیس جمهوری اینجا عوض شده، ساختمون فلان آتیش گرفت، نمیدونم یک نفری در اونجا مرده. اگر میخواست آقا مسئله اسلام و مسلمین با مرگ یک کسی عرض کنم دیوارش بلنبد با قول مشهد یا خراب بشه، باید بعد از رسول الله صلوات الله علیهم اجمعین اسلام میخوابید. 1.5 میلیارد، 1.7 میلیارد، 1.7 میلیارد هستن که اصلا در فرانسه الان مردم قیام کردن که آقای حلال حلال چیه؟ دکون همه گوشتای حرام را بستن، اینا همه حلال خور شدن. وحشتش گرفته غرب از پیشرفت اسلام و مکتب از کنم راقیه اسلام. حالا شما آمدین تیک فوت کرد، نمیدونم تیک هم آمد رئیس جمهور شد، حالا دیگه نوبت ماست. نه آقا جون، تا جایی که بنده فکر میکنم و استدلال معقول و منطقه ریاضی میگه، ممکن است لطمه ای بخورن، ولی آن زمانی است که جنگ سومی باشد که بینه خود امریکا هم بیشتر از ملک بخواهد کرد. اگر نه به این حرفا دلتون خوش نکنه، این هم دلالتی بود که با عقل قاصر خودمون به آقا رضای گل و گلاب خواستیم این مسئله رو بدیم. و اما مسئله سوم جناب آقای سربی، جسارتاً به خود حضرت عالی برمیگرده. من حدود 4-5 نفر به من زنگ زدن، بعضی ها به حالت گریه که آقا یک دونه عرضم به حضورتون که نواری پخش شده است که شما اعلام فرمود که یک ویدیویی هستش که قرآن توشه، آنها تصور کردن البته بعدن که من هم گوش کردم، خب انسان خوشحال میشه که میخواد لابد صوت از کنم که زیبای عبدالصمد عبدالباسط بخاری معروف مصری باشه، 4 آیات کریمه‌ای بشنوه انسان که برای بعضی ها از هر موزیک و موسیقی عالی تر است. به قول مرحوم شاملو، هرچی خواننده بونگو ارعر میکنن، حرفایی میزنو خدا بیامرزن برای خودش. خب یک اصفاتی هم برای این که به حساب جانب خیلی زیباست به نام قرآن، نگو حالا این شخص همون چرتیات و چرندیات مسخره اون مردی بود به نام فولادوند و این صحبت ها که گویا میگن دی به درک واسه شده سه دی میگن چیش کار نداریم، شکنجگر سابق خرد خدیم کار نداریم. اون رو گذاشتن که نوه من کتلت درست کرد، کتلت میگنم زد تو گوشم شتلق. اولا دوستان آقای سربی، چون به هر حال من چند دفعه از حضرت عالی برای اینکه تکلیف خودم را تعیین بکنم از نقطه نظر کارم و صحبت ما همکاریمون صحبت ها سوال کردم، به حمدالله شما گویا آدم معتقدی هستید، اگر دوستانه از بنده بشنوید یک به حساب عذرخواهی از خدای خودتون بکنید. صداوار نبود اینقدر چرتیات در همین کتاب های داستانی عرض کنم که نمیدونم حضرت موسی علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام وجود داره که خدا آمد کشتی گره بزش اینجور کرد اونجور کرد، یک کلام از اونها نمیگن. بعد اینطور یعنی در این هجمهی که بر علیه اسلام شد تحت عنوان این که من با مردم هم، مردم با منن، تو مردم هم، زیر روی مردم هم، با مردم این ها، اینطور نباشی که دو نفر رفیق خودتون رو، 3 نفر افرادی که برحال حسن نظر دارن به جناب عالی، اینها رو منقلب کنید، به گریه بندازید خدایا اگر این شخص
میگه $10 داده برای چی نمیدونم. این ارزم به حضورتون که ویدیو رو پخشش میکنم. خب چرا؟ تا جایی که من احساس میکنم شما فرد شریفی هستید، اعتقاداتی دارید، از اسمتون معلومه، در دامان پاکی روش کردید، فکر میکنم این حتی از دیدگاه بیزنسی آقای سربی به اصطلاح کار مناسبی نبود انجام شد. البته چون حضرت عالی رو من دیدم یک کمی به حساب ظرفیت فضولی افراد انجام میدن، ظرفیتتون به نظر من هم این جمله رو به کار نبرم، نه یعنی زود ناراحت میشین و الفاظ به تو چه مربوط، آقا تو چی هستی، تو چی هستی، این رو بنده خازانه گفتم و اگر یک وقت حمله ای دارید نکن، خواهش میکنم. فقط ما لازم دیدیم که اینو به عرض شما برسونیم که اون دوستانی که شما فقط و فراوان هم دارین اینها خیلی قصه دار شدن، بنده هم خدایا خجالت زده شدم در این باب. من استغفار میکنم، ولی خب هنوز که هنوز ایمانم را به این شخص دارم و بازم در بین تمام این از کنم مدیایی که من میشناسم بازم معتقدترین ها، تمیزترین ها و بهترین هاست ایشون هستش. البته چون اسم حضرت عالی را اگر بردم الان بردم، اگر این وقت جوابی صحبتی داری و خیلی تند و تیز نیست که ما رو به هر حال هر آن ناراحت بکنه بفرمایید. نه جوابی ندارم دیگه، نظر شماست و نظر دوستان. خیلی ممنون. باشد برای این هر حال این بود وجود داشت به چند افکاری نمید ارزم به خدمت که تا مورد بود هستم عرض بکنم که به عنوان یادآوری و در جریان به اصطلاح جلسه گذشتن درباره مسئله جنگ های صلیبی که اصولا باعث عرض کنم که مسئله دشمنی هاستیلیتی و بسیار عمیق غرب با شرق به زبان کلی هست، این رو من به شما قول دادم که به عرضتون برسونم با معاخلی که جمع آوری کردم و یادداشت کردم. لازم میدونم این رو در یکی دو جلسه به عرض برسانم که دوستان عزیزان مسئله دشمنی و فرهنگ سازی بر علیه مسلمین مسئله مربوط به عرضم بودون خمینی و نماز خوندن و عرضم بودون این صحبت ها نیست، این ریشه ای دارد که از زمان هرودوت اصلا مطرح شده در مخالفت غرب با شرق و از صدر اسلام هم کلن در باشر. به این دلیل چی گرفت که در جلسه قبل از شما رسوندم تقریبا در سال 23-24 به اصطلاح حکومت اسلامی بود و پیدایش اسلام بود که در مجموع تا قلب اروپا در واقع اسلام پیش رفت و آخرین فرماندهش هم همون طارق ابن عزیز بود که این جبل و طارق دهانه به اصطلاح اسپانیا هم به نام ایشون هستش که میدونید. اینا از همان جریان جنگ های صلیبی دشمنیشون را آغاز کردن، یک مدتی که به خواب خرگوشی میرن خیالشون میرسه دیگه موضوع خوابید و یه آبا از آسیا افتاد کمتر، و زمانی که یک دفعه باز میبینن ای بابا این حجمه این عرضم به حضور شما فلسفه اسلامی و دین اسلامی هرچی اسمشو میگذارید داره هجوم میکنه، دوباره اینها هم به فرهنگ سازی و به مقابله برمیخیزن. دوستان عزیز بایستی بدونن که MI6 اون به اصطلاح سازمان مخوف جهانی در انگلستان، اینها فیلسوف داره، اینها عرضم به حضورتون که نویسنده داره، مثلا همون آقایی هستش اونم نویسنده هندی تبار به نام جورج اورول که اون جریان مزرعه انیمال فارمز همون مزرعه حیوانات رو نوشون بر علیه کمونیسم جهانی بود که به دستور MI6 نوشت و بعد هم به تمام کشورهای زیر بلیط خودشون اعلام کردن که این کتاب باید بشه جز کتب درسی دبیرستانی و تا توانستن در بوغش نمیدند. سلمان رشدی هم آقا نماینده و به اسلام نویسنده MI6 قبل از اینی که کتابشو چاپ بکنه 870,000 پوند
اون کتاب پوشی پنگوئن چوب دارد دقیق شبانه آدم نیست به ایشون داده بود قبل از این که حتی در بیاد. خوب این آقا آمد و چیزهایی نوشته است، داستان عرض کنم جعلی داریم ما به نام عرض کنم داستان قرانیق و اون رو علمش کرد در قرآن و ارزم به حضورتون که بر مبنای اون که من البته اگر انشالله عمری باشه و وقت باشد توضیح خواهم داد، در اون مبنا کتابی نوشت بر مبنای همون سعادی جعلی برا با آیات شیطانی و قصه الهازا. ولی من گفتم چون عمیق‌تر از این مسئله جنگ‌های صلیبی است، یک مختصری در اون رابطه بنده وارد صحبت بشم. جنگ‌های صلیبی دوستان عزیز، بینندگان محترم، جناب آقای صلیبی در چندین مرحله بود است. مرحله اولش در سال 642 میلادی آغاز شد. 621 اگر به اصطلاح نبوت محمدی به حساب ظاهر شد در دنیا و اسلام آمد، 621 تا 642 می شود تقریبا 20 سال، 22 سال بعد از اون انجام شد. امپراتوری روم شرقی که با مسلمانان مصر و سوریه رویارویی شده بود ضعیف و کم رمق شد. در سال 649 یعنی 6-7 سال بعد از اون مسلمانان قبرس را فتح کردند. در سال 670 یعنی 20 سال 21 سال بعد از اون مسلمانان به شمال افریقا لشکر کشیدند. در سال 693 مسلمانان جستینیان کنستانتین دوم را در سباستپول و سیسیلیا شکست دادند. دوستان توجه بفرمایید، پله پله داره میره، حالا او روم و یاب و برور ای داره در مینبر کرد. در سال 694 مسلمانان به ارمنستان حمله کردند. در سال 697 مسلمانان کارتاژ را تصرف کردند. در سال 712 مسلمانان سمرقند را تصرف کردند و آن شهر را مرکز زندگی حاکمیت اسلام قرار دادند و مسلمانان فن ساخت کاغذ را اونجا آموختند چون نزدیکی بود. در سال 715 حکومت جهانی اسلام از جبال پیرنه تا چین امتداد داشت و دمشق مرکز حکومت اسلامی بود. ماشاءالله. حالا خوب گوش کن، پیرنه تا اونجا چی. در سال 720 مسلمانان در ساردنی مستقر شدند. ارتش مسلمانان از پیرنه گذشت و وارد فرانسه شد و ناربون را محاصره کرد. بعد خانم مرکل می فرماین هزار تا دینه توی هندوستان، آقا اون بابا داره سرش با قاب خودش بنده، دیگه تا قلب اروپا نیامد جلو، شما درس ندار. در سال 732 تقریبا 100 سال بعد از اسلام شارمارتر در نبرد تروفاتیه بر مسلمانان پیروز شد و نفوذ آنان را متوقف ساخت. در سال 838 مسلمانان مارسی را تصرف کردند. هنوز آثار اون تصرف اگر کسی با تحقیق این موردی وارد بشود پیدا خواهد کرد در اروپا و در جنوب آسیا مستقر شدن و در نبرد آموریون و آسیای صغیر ارتش بیزانس را در هم شکستند. در سال 846 مسلمانان روم را تسخیر کردند. ماشاءالله. خوب توجه کنید الان. آیا مسیحیت فراموش میکنه این مسائل رو؟ آیا اروپا فراموش میکنه؟ امریکا قطعا نبوده اون موقع. چهار تا نوچه انگلیس بلند شده رفتن اونجا، جورجم در واشنگتن بوده، اون چی بود اون چیزاشون اونجا رو تشکیل داد، اصلا مطرح امریکا به این دلیل اصلا مطرح نبوده اونجا. در سال 878 مسلمانان تمامی سیسیل را تصرف کردن. سه سده نخست اسلامی همراه و همزمان با گسترش نفوذ اسلام تا عمق اروپا و افریقا و شرق دور بود. اسلام به عنوان یک عقیده مؤثر و نجات بخش، دوستان عزیز نه خیالتان برسد به زور فقط شمشیر، خب در همه در جنگ تیر تانک توپ شمشیر دیری که ما این کار نمی کنیم، اما اگر گمانمون برسد که فقط به این دلیل بوده مطلقا اینجور بیست. برای نه مکتب و فلسفه هم داشتن دید.
به عنوان یک عقیده مؤثر و نجات بخش مطرح شده بود و جهاد مسلمانان عرصه‌های تازه‌ای را به روی آنان گشوده بود. این مرحله اول جنگ‌های صلیبی. مرحله دوم، در این مرحله قرد تهاجم متقابل نسبت به شرق و اسلام دست یازید. روحانیون آیین مسیحیت با بسیج سراسری توده‌های مردم سراسر اروپا به طرف شرق به سوی بیت المقدس به حرکت درآمدند. حرکت آنان آنچنان گسترده بود که گویی همه اروپا بقر به طرف شرق به حرکت درآمده بود. خانم مرکل، تمامی غرب ایمان مذهبی بچه غالب تهاجم غرب بود. به همین لحاظ جنگ‌های غرب در آن زمان علیه اسلام را جنگ‌های صلیبی خواندند. آقای سربی، اگر تا اینجا موردی، اشاره‌ای، سؤالی، مطلبی، فرمایشی هست بفرمایید، در خدمت باشم. نه، من سوالی ندارم، فقط اجازه بدید به دوستان یادآوری کنیم که از طریق تلفن میتونن با شما در تماس باشن یا از طریق ایمیل. شما توضیح میفرمایید گاهی که کاوه آکادمی، این کاوه آکادمی، اینفو ات کاوه آکادمی ایمیل ماست. بله. کمپانی که ما در سال تقریبا حدودا 24-5 سال قبل در کانادا ایجاد کردیم، کاوه ایژوکیشنال سنتر هست که یک به اصطلاح کمپانی مادر بودی و بعضی از کشورم به اصطلاح فعالیت‌های دبیرستانی فرنگی داره. این کاوه آکادمی دبیرستانی بود که در سال عرض کنم 91 افتتاح شد و در سال 2013 با توجه به اینکه بنده خواستم به هر حال کنار گیری داشته باشم این صحبت هم، فعالیت دبیرستانیشو متوقف کرد. در این مدت بیش از 4000 نفر از افرادی که الان شخصیت‌هایی هستند در توی کامیونیتی، من جمله خدا بیامرز فرزند همین آقای عرضم بودورتون که رضا مریدی که الان ایشون وزیر هستند در اینجا، پسرشون، ما افتخار داشتیم که یکی دو سالی در خدمتش باشیم و ایشون هم به عنوان دانش آموز اون دبیرستان بود. به هر حال خیلی از شخصیت آمدند و الو؟ بله، چون صدارت اینجا برد در مجموع، بله، تلفن 905-737-51-58 برد کنم، ایمیل هم هست. اگر امری، فرمایشی، توبیخی، تنبیهی، ارشادی، تشویقی، هرچی که بود میتونن به ما ایمیل بفرمایم و در کمال عرضم حضورتون که با دقتی و سرعت پاسخ خواهیم گفتن. خیلی خوب، چون من میخوام مدون باشی این طرحی که به اصطلاح تهیه کردم، اون مرحله اول جنگ‌های صلیبی رو گفتیم، به مرحله دومش اجازه بفرمایید وارد نشدیم، برای که دلم میخواد با توضیحات لازمه به دوستان گفته بشه. الان بس که بیشتر از 5-6 دقیقه وقت نیست جناب سوری، درست میگم؟ بله. این هستش و اگر که مطلبی باشد، مسئله‌ای باشد، الان جوابگو هستیم که از طرف شما باشد، اگر هم که نیست باز هم ادامه بدهیم تا از موضوعتون که زمان به سر بیاد. روی فیسبوک دوستان چیزی نوشتن، ولی شما یه بار گفتید نمیخواین چیزایی که روی فیسبوک هست به اصطلاح خودتون. اگر به اصطلاح چیز نیستش، لغویات، یعنی انتقاد هست، اهلا و سهلا. بله، اگر تقویاته که نه باشه، بعد خصوصی اگر خواستن خواهم، چون من اصلا فیسبوک بلد نیستم واقع کنم بدونم، اصلا من چیزی نمیدونم از فیسبوک، ولی بفرمین حالا یکیشو بگی مهده نمونه. خب یه خوبیشو میگم یه بعدیشو میگم. یه آقای به نام رضا گفتن که با وجود آقای افشارها مردم تیوی تبرک شده و یه آقای به نام علی راستانی که ایشون شاعرم هست، والا تا اونجایی که ما میدونستیم این کلمه شعر و شعور و شاعری، البته شما یه بار توضیح دادید که معنیش این نیست که هر کی شاعر، من شاعرم و شعور نمیدانم. بله ایشون نوشته که سلام عزیز جان. به چی؟ به من یا بهش، نمیدونم. حقیقتا ایشون اینقدر شاعر خوبیه که حتی معلوم نیست به کی نوشته. آقای راستانی اینو مقید کنید آقا، یکی از مبالغه های همینه، یعنی قلب در مرجع زمین. شما میگی سلام عزیز جان، این زمینش مشخصیست مرجعش، این جان کیه؟
گربی افشار گوینده دیگری است شنونده بگذاریم. حالا ایشون نوشته که وقت به این گرانی و پرارزشی است نمیدونم با این حرف ها صرف بشه. من جواب براش نوشتم که دوست عزیز، من نشیده نمیدیم ایشون این سآله کردن، شما هر جوابی نوشین پیشا پیش متشکر واسطور بید. اما یه موضوع برادر عزیز، گفت پول صاحب خانه میره تحت همسایه میسوزه، یک دیگه میگه یکی میگیره. شما بنده خدا چرا از حرف خودت پیروی نمی کنی؟ شما چرا نگاه میکنی وقتی گرانت را میگذاری؟ جناب شاعر از شعرایت تبعهم القاوم، آقا این همه الان گوینده هستش، یک دقیقه من به چرتیات این تلویزیون های حرف ماهواری نگاه نمی کنم، میرم رو اونه که دلم میخواد، شما اون کارو بکن. این پاسخ بنده است. من دقیقا همینو برای ایشون نوشتم. اجازه بدید فقط برای دوستان بیننده بگم که این دوستانی که زیر الفاظ شاعر و دانشمند و پژوهشگر و اینها خودشون رو مخفی کردن، همین آقا هر وقت من یه چیزی میذارم میاد یه کامنتای غیر مربوط میذاره که دیگه من انقدر عصبانی شدم گفتم آقا من میام مینویسم پدرم فوت شده، بیاین در فلان محل شما مینویسی عروسی مادر منه، بیان فلان جا. خب این که نمیشه، آخه شعور داری عصبانی نشین، چهره شما وقتی که عصبانی نیستیم خیلی زیباتره. چشم عصبانی نشین، فقط آقایون افتت کلام رو رعایت کنن، هر چی هم که میخواهند بفرماین بفرماین، اما افتت کلام رو رعایت کن. بسیار بعدی وقتی هم آقای سربی اوز میخوام افراد به مادر مردم، به پدر مردم، به مرده مردم، به زنده مردم، آقا این فحاشی زیبنده دهان خود شما نیست که در بیاد. من با تمام این که خدا گواه آیسوبی اینقدر من با این لفظ شین الفه مخالفت دارم و دشمنی قلبی و روحی و معادله ای دارم که خدا میدونه، با این اقلا میگم آقا رضا شاهی میگفتن یک چیزی میگفتن مرد دستش از زمین و آسمان کوتاه، خدا بیا مردش، چون برحال با آیات کریمه آگاه بوده، این یک اعتقاداتی داشته. محمد حاج محمد رضا هم همینطور، آقا چرا فوش بدیم؟ ولی انتقاد سیاسی، انتقاد به آدمهای زنده که قدرت پاسخگویی دارن، خب امکان پذیر بدون زشت و ردی. بسیار ممنونم از شما. همونجوری که گفتید برنامه رو بعداً در برنامه آینده به اصطلاح اون مرحله دومش شروع خواهم کرد. بله بله. حالا دیگه پس همین جمعه ساعت 3 دیگه ست شد برگشت که شما هم همون برنامه خودت. خیلی ممنون که با ما بودید، آخر هفته خوبی براتون آرزو می‌کنم. شاد شدم همچنین برای جناب علی و بینندگان محترم و عزیز. بسیار ممنون. دوستان عزیز روز و روزگارتون خوش، برنامه‌ها رو با هم پی بگیریم. مرسی.